ملکوت همه چیز در دست اوست، وجود همه چیز در دست اوست. پس تقدیر الهی معنیش علم خدا و قضای الهی معنیش این است که اون چیزی که در روی زمین تنفیذ می شود و اجرا می شود بر اساس علم ازلی خداوند هست. و به عبارت دیگر اونجایی که ما میگیم که ما عقیده به قضا و قدر داریم، عقیده قضا و قدر مبنی بر ایمان به اسما و صفات خداوند عزوجل هست. اونجایی که ما میگیم خداوند، ببینید در اسما و صفات خداوند عزوجل ما میگیم خدا علم دارد. وقتی که ما میگیم خدا علم دارد یعنی چی؟ یعنی اونجایی که ما میگیم خدا عالم هست یا خدا علم دارد، نه یک علمی مانند علم ما، بلکه ما میگیم خدا عالم هست با آنچه در گذشته اتفاق افتاده و با آنچه در آینده اتفاق میافتد و تفصیل و جزئیات همه چیزی را که میخواهد در دنیا اتفاق بیفتد خداوند عزوجل دارد و قضا و قدر چیزی غیر از این نمیگه. یعنی ما اونجایی که ایمان به اسما و صفات داریم، در واقع ایمان به قضا و قدر مبنی بر ایمان به اسما و صفات خداوند عزوجل هست. وقتی ما میگیم خداوند عالم هست یعنی در واقع به تقدیر الهی و به قدر الهی ایمان آوردیم، چون وقتی که ما قدر رو تعریف میکنیم میگیم همون علم ازلی خداوند عزوجل نسبت به همه چیز در آینده است. و وقتی که ما میگیم در اسما و صفات، در بحث ایمان به اسما و صفات خداوند عزوجل، وقتی که ما میگیم خداوند عالم هست، وقتی که ما میگیم خداوند علم دارد، یعنی هر اون چیزی رو که در دنیا اتفاق میافتد خداوند عزوجل در علم قدیم و ازلیش نسبت بهش علم دارد. و قرآن کریم میفرماید و هو بكل شیء علیم، خداوند نسبت به هر چیز آگاه و داناست. و میفرماید و هو علی کل شیء قدیر. یا در بحث دوممون یکی از صفات دیگر خداوند عزوجل صفت قدرت هست. وقتی که ما بحث از قضا و قدر الهی میکنیم یعنی خداوند هم در علم ازلیش هست که چه اتفاق میافتد و هم قدرت دارد بر همه اون موجوداتی که در روی زمین هستند. و این است که قرآن کریم میفرماید و هو علی کل شیء قدیر، خداوند بر همه چیز تواناست. یا میفرماید فعال لما یرید، خداوند هر چه بخواهد انجام میدهد. و این اشاره‌ای به علم و اراده و مشیت خداوند عزوجل هست که اون چیزی که خداوند اراده کند و اون چیزی که خداوند مشیت و خواستش باشد بر اساس علم ازلی و قدیم خداوند عزوجل انجام میدهد. پس خلاصه میکنیم این قسمت بحث رو به این صورت که اونجایی که ما میگیم ما به قضا و قدر الهی ایمان داریم، یک در واقع 4 مرتبه دارد ایمان به قضا و قدر الهی. وقتی که ما میگیم به قضا و قدر الهی ایمان داریم 4 مرتبه در واقع دارد تقدیر الهی، قضا و قدر الهی 4 مرتبه دارد. اول ایمان به علم ازلی خداوند، یعنی وقتی که ما میگیم ما به تقدیر ایمان داریم و به مسئله سرنوشت و قدر الهی ایمان داریم، در واقع داریم میگیم که ما ایمان به علم ازلی خداوند عزوجل داریم. در مرحله اول ایمان به تقدیر ایمان به علم ازلی خداوند عزوجل هست و این شامل چند نکته است. اول اینکه ما باید بدونیم که علم خداوند عزوجل یک علم اجمالی و کلی اونطوری که فلاسفه میگن نسبت به جهان و هستی نیست، بلکه علم خداوند عزوجل نسبت به جهان، نسبت به موجودات و نسبت به هستی یک علم تفصیلی است. یعنی همه جزئیاتی رو که در آینده میخواهد اتفاق بیفتد خداوند عزوجل میداند. 2 علم خداوند عزوجل قبل از وجود اشیاست، یا به عبارت دیگر علم خداوند عزوجل قدیم هست، ازلی هست. اشیا همهشون بعد از اینکه علم خداوند ایجاد شدند. یعنی اینطوری نیست اونطوری که بعضی از معتزله یا بعضی از گروه‌های انحرافی میگن یا بعضی از قدری ها میگن که اول مثلا فعل انسان اتفاق میافتد، بعد از اون خداوند عزوجل نسبت به فعل انسان اطلاع پیدا میکند، علم پیدا میکند. نه خیر، وقتی که ما میگیم ما ایمان به قدر الهی داریم و مرحله اول ایمان به قدر الهی
ایمان به علم ازلی خداوند هست، معنیش این است که علم خداوند قبل از وجود اشیاست. یعنی قبل از این که انسان آفریده شود و قبل از این که انسان خلق شود، خداوند عزوجل نسبت به اعمال و افعالی که این انسان میخواهد در آینده انجام دهد خداوند علم دارد، شناخت دارد، میداند که این انسانی که من امروز آفریدم، یا قبل از این که اصلا این انسان آفریده بشه میدونه که انسانی که بعد از 100 سال دیگر آفریده بشود این انسان چه کارهایی رو انجام میده و چه اعمال و حرکاتی رو انجام میده. این قرآن کریم میفرماید و کان الله بكل شیء علیما، خداوند نسبت به هر چیز آگاه بود، با لفظ کانه آورده و کانه یعنی گذشته هست، یعنی در گذشته قبل از اینکه چیزی اتفاق بیفته، قبل از اینکه انسان کاری رو انجام بده، قبل از اینکه در دنیا اتفاقی بیفتد، کان الله بكل شیء علیما، خداوند عزوجل نسبت به هر چیز علیم و آگاه است. مسئله سوم درباره علم خداوند این است که علم خداوند یک علم شامل و یک علم فراگیر نسبت به همه چیزهاست، یک علم جزئی نیست. علمی که بشر داره، علمی که فرشتگان دارن، علمی که انبیاء علیهم السلام دارن، علمی که علما دارن، علمی شامل و فراگیر نیست و بالاتر از این علم خداوند عزوجل فراگیرتر از این است. اولا خداوند علم شامل به این معنی که هر چه در گذشته اتفاق افتاده خدا میدونه و هر چه که در آینده بناس اتفاق بیفتد خداوند عزوجل نسبت بهش شناخت داره و چیزی که اتفاق نیفتاده است خداوند این شناخت رو داره که اگر این چیز اتفاق بیفته چطوری اتفاق میفته. مثلا به عنوان مثال خداوند میداند که اگر فرعون ایمان بیاره چطور انسانی میشه، اگر هارون ایمان می آورد چطور انسانی میشد. این است که خداوند اون چیزی رو که اتفاق هم نیفتاده میدونه که اگر اون چیز اتفاق بیفتد چه حالتی خواهد داشت. اینی که درباره کفار میفرماید کفار وقتی که در عذاب برزخ یا اون هنگام مرگ وقتی قرآن کریم ازشون صحبت میکنه میگه اینها آرزو میکنند که ای کاش ما به زندگی دنیا برمیگشتیم و میگن اگر ما به زندگی دنیا برمیگشتیم و فرصتی دیگر به ما داده میشد ما ایمان می آوردیم، ما مسلمان میشدیم. قرآن کریم میگه ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه، اگر اینها برگردانده هم شوند، به دنیا برگردانده شوند، اینها دروغ میگن، اگر به دنیا برگردانده شوند لعادوا لما نهوا عنه، اون چیزی که ازش نهی شدن از دوباره انجام میدن. الان مدعی هستند که اگر ما رو به دنیا برگردونید دیگه کفر نمی کنیم، دیگه شرک نمی کنیم، دیگه فسق و فجور نمی کنیم، فرصتی به ما داده بشه. خدا میگه نه، اگه اینا برگردن باز هم اینا همون کارهاشون رو انجام میدن. پس ببینید علم خدا یک علم شامل هست. خدا میدونه که اگر اینها، درسته که خدا قانونش این است که کسی از این دنیا رفت دیگه بر نمیگردد و فرصتی دیگر برایش نخواهد آمد، اما خدا میگه اگر این کفار و فساق و مشرکین رو ما فرصت بدیم لعادوا لما نهوا عنه، باز هم از اون چیزی که نهی شدن برمیگردند. یعنی اون چیزی رو که اتفاق نیفتاده، یعنی برگشتنی که اتفاق نیفتاده، خدا میدونه که اگر این برگردانده شوند اینها باز هم کفر میکنن، باز هم شرک میکنن، باز هم فسق و فجور میکنن. پس اون چیزی که اتفاق نیفتاده خداوند عزوجل میدونه که اگر اتفاق بیفته نتایجش چه میشوند. پس علم خداوند یک علم شامل و فراگیر است. یا درباره پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم میفرماید ولولا ان ثبتناک لقد ترکنوا الیهم شیئا قلیلا. قرآن میگه اگر ما توی پیامبر رو تثبیت نمی کردیم، اگر ما توی پیامبر را ثابت قدم نگه نمی داشتیم، لقد کدت ترکنوا الیهم شیئا قلیلا، نزدیک بود که شما اندکی به سوی کفار تمایل پیدا کنید. به علت فشار سنگینی که روی شما می اومد، به علت شکنجه و اذیت و آزار و فشارهای مختلفی روی شما می اومد، خدا میگه اگر ما شما رو، یعنی من خدا شما رو تثبیت نمی کردم، لقد کدت ترکنوا الیهم شیئا قلیلا، شما نزدیک بودید که به اونها تمایل پیدا بکنید.
یعنی میگه ما شما رو تثبیت کردیم که شما تمایل پیدا نکردید، اما اگر تثبیت ما نمی بود شما تمایل پیدا میکردید. پس خدا علمش احاطه داره که به پیامبر میگه اگر این عمل رو ما انجام نمیدادیم، عمل تثبیت رو ما انجام نمیدادیم، شما به سوی اینها تمایل پیدا میکردید. یا در داستان موسی و خضر، اونجایی که خضر علیه السلام اون کودک کوچک رو گرفت و کشت و بعد از اون وقتی که موسی علیه السلام علت این عمل خضر رو پرسید، گفت این اگر بزرگ میشد کفر میکرد و اگر بزرگ میشد نسبت به پدر و مادرش سرپیچی میکرد، در نتیجه به این دلیل من این رو کشتم. ببینید خداوند عزوجل علمش فراگیر هست، میداند که اگر این کودک بزرگ شود کفر میکند، چیزی که اتفاق نیفتاده، اگر اتفاق بیفته نتایجش رو میدونه خداوند عزوجل. پس علم خداوند عزوجل علم فراگیری است. بحث دیگر درباره علم خداوند یا اون تقدیر الهی که ما ازش صحبت میکنیم این هست که خداوند بندگان رو بر اساس علمش محاسبه نمی کند، بلکه بر اساس عملشون محاسبه می کند، بر اساس اون چه که فرشتگان یعنی کرامن کاتبین از انسان می نویسند و ثبت می کنند، بر اساس این محاسبهشون می کنه. اینی که ما نمیتونیم بگیم که